هذا النور شفاء صدور. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اما بعد، چرا اکثریت مردم نماز میخوانند و دعا میکنند ولی به مقصدهایشان نمیرسند؟ با عرض سلام و با احترام به شما برادران و خواهران عزیز، در موضوع امروزه یک مسئله به نهایت مهمی را برایتان روشنی میاندازیم انشاءالله. بسیار نفرانی هستند میگویند که ما نماز میخوانیم و دعا میکنیم ولی چرا پروردگار ما را به مقصدهایمان نمیرساند؟ اکنون سببی به مقصد خویش نرسیدنت را در این موضوع البته میشنوی و میفهمی. خداوند در قرآن در سوره غافر آیت 60 چنین میفرمایند: من را دعا کنید تا دعای شما را قبول کنم. یعنی اگر ما چی آرزو و هوس در دل داشته باشیم، پس در نماز به سوی پروردگار دعا کنیم، البته به مقصدهای خویش میرسیم، به شرطی که در چارچوبه دین مبین اسلام باشد. همون دعای کردگی ما و شما، همون نیتی ما و شما. ولی مردم شکایت میکنند و سوال میدهند که ما شب و روز دعا میکنیم ولی هیچ نتیجه نمیدهد. پس سبب در چیست؟ جان من، خداوند در قرآن در سوره عنکبوت آیت 45 بیان میکند: نماز را برپا دار به درستیه که نماز از کار بی حیا و فعل ناپسند منع میکند. یعنی هر کسی که نماز میخواند، اگر نماز او از صدق دل باشد و از برای خدا باشد و از ترس خدا باشد، پس البته نماز انسان را نمیگذارد که زنا کند، شراب خورد، به دختران بیگانه برهنه نگاه کند. از این خاطر عزیز دلم، تو بسیار دعا میکنی ولی به مقصدت نمیرسی. شب و روز نماز میخوانی و از الله تعالی طلب میکنی ولی پروردگار به تو نمیدهد. پس عیب اساسی در تو میباشد. پس معلوم می شود که تو نماز میخوانی ولی ترس در وجودت نیست، یعنی در نماز بی‌پروا هستی. پس معلوم می شود که هم نماز میخوانی و هم زنا میکنی، هم نماز میخوانی و هم نوش و سیگار و حرام کرده های خدا را استفاده میبری. پس معلوم شد که سبب دعای تو قبول نشدن و سبب به مقصد خود نرسیدنت این حرام کاری تو هست. حتی دیدم نمازخوان‌های را که هم نماز میخوانند و هم به سفیدی پیش بر زنهای بیگانه نگاه میکنند، هم نماز میخوانند و هم زنهای لباس تنگ را تماشا میکنند و لذت میبرند. پس آیا باز میخواهی که نماز تو را و دعای تو را پروردگار قبول کند؟ پس باز میخواهی که الله به تو خانه و در زیبا و پول کلان بدهد؟ نه جانی من، اسلام جای شیطانی و فریب نیست. حتی نفرانی هستند که نماز میخوانند و باز شب دراز با تلفن‌های خود نوارهای فحش و فاحشه تماشا میکنند، ولی باز میگویند که نماز خوانده ما گناهی کرده امان را میپوشاند. عجب یک گپی بی معنی و بی اساس است. آیا خداوند در قرآن گفته است که با زنهای بیگانه نگاه کنید و یا در سایت‌ها عروس بازی کنید و باز نماز خوانید؟ نه، البته چنین نیست. آیا میدونید که کدام نمازها نجات مییابند و دعای کدام انسانها خداوند قبول میکند؟ پس جوابش را گوش اندازید. خداوند در سوره مؤمنون آیت 2 و 3 میفرمایند: همانهایی که در نماز خود نیایش کنندند و همانهایی که از بیهوده روی گردانیدند. یعنی خداوند کسانی را که نجات میدهد و دعای آنها را قبول میکند، در نمازخوانی از خداوند ترس دارند و از بیهودگی، یعنی از تماشای زنهای تگیوبکه، از تماشای فحشا، از دختربازی روی گردانیدند. اگر از این کارها روی گردانند، پس البته خداوند شما را به مقصدهایتان میرساند. خداوند دعای حضرت ابراهیم علیه السلام را قبول کرد و او را یک فرزند خوب به نام اسماعیل نصیب گردانید. حضرت یونس علیه السلام دعا کرد، پس الله او را از شکم ماهی نجات داد. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم دعا کرد، پس خداوند امتان او را از آتش دوزخ نجات داد. الله اکبر. ولی چرا ما دعا میکنیم قبول نمیشود؟ زیرا ما و شما همیشه دوستدار شخصان گمراه و بی‌حیا هستیم. شب و روز دراز مادران خواهران ما در نزد تلویزیون ها نشسته فیلم های ترکی با نام های گوناگون و دیگر را تماشا میکنند. پس خود به فکر کنید و خلاصه بیایید از کجا خداوند برای ما و شما فرزندهای خوب نصیب کند. نماز و یا دعا چگونه باشد؟ وقتی که نماز میخوانی، پس با آب چشم و با دل ترس و لرزان دعا کن. وقتی که در بالای جای نماز میستی، تصور کن که در بالای پل صراط ایستاده ای. وقتی که نماز میخوانی تصور کن که
бо парвардигори худ суҳбат дорӣ, роз мегӯӣ. Вале афсус ки мо намозҳоямонро дар муддати 45 сония ва ё дақиқа намоз мехонем, яъне сабр ва ҳузури дил надорем. ҳатто аз намозхонаи худамон кайфият намебарем ва лаззати намозро намечашем. саросимавор намоз мехонем, вале боз шарм надошта мехоҳем ки худованд моро ба мақсадҳоямон расонад. агар чунин беаҳамиятӣ мо бошад, пас мо рӯямонро сиёҳ мекунем. пас ҳушёр бошед ки пайғамбари худо расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳаргоҳе ки дуо мекарданд, аз гирьяи бисёр риши муборакашон тар мешуданд. вале вақте ки мо дуо мекунем, фикрамон дар моли дунё ҳаст ва ё дар арӯзшавандамон ва ё дар фикрамон дар интернет ҳаст. худ биандешед ва як хулоса биёед. худо нигаҳбонат.